این ویدیو پارت دوم از آموزش کیف قلبی مدل باربی مونه که توی پارت قبل تا اینجا با هم دیگه بافتیم و پیش رفتیم و توی این ویدیو میخوایم با هم دیگه ادامه آموزش و تکمیل این کیف زیبا رو داشته باشیم. خیلی خب، من نخ رو رد کردم به این شکل. الان میخوایم هلال این سمت رو ببافیم و فقط 2 ردیف دیگه باید ببافیم که این هلال هم تشکیل بشه و قلبمون کامل بشه. یه مقدار نخ بردارین و نخ رو بندازین اینجا که میگم، به من گوش بدین. بندازین داخل این مهره که به سمت این هلاله. خب بندازین داخل این مهره و حالا شروع کنین به بافت. 3 دونه مهره بردارین داخل این نخ که به سمت هلال هست، بندازین. 3می رو نگه دارین و با سر دیگه نخ همسر کنین و ببافین به این شکل. این از خونه اول. خونه دوم رو هم روتین همیشگی که نخ پایین میره داخل مهره کناریش و داخل نخ بالا 2 دونه مهره انداخته میشه. به این شکل و بافت میشه. این ردیف رو ببافین. 6 تا خونه هم داره این ردیف، یعنی الان 2 تاشو بافین، 4 تا دیگه هم ببافین و بیاین که بعد با هم دیگه ادامه بدین. خیلی خوب، رسیدم به خونه ششم و خونه آخر که نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنم و 2 تا مهره رو به جای نخ بالا میندازم داخل نخ پایین، چون میخوام بیاد به سمت بالا نخم تا بتونم ردیف بعد رو هم ببافم. به این شکل. الان این ردیفمون که شامل 1 2 3 4 5 و 6 تا خونه هست تکمیل شد. رسیدیم به بافت ردیف آخر این هلال و کلا این سمت قلبمون. برای این کار ما باید 2 سر نخمون رو برسونیم به این مهره. اول از این نخی که به سمت بیرون هست شروع کنین. از این مهره 1، از این مهره 2، از این مهره 3 و از مهره مورد نظر 4. این نخمون رسید به این مهره‌ای که میخوایم. حالا نوبت این نخه که به سمت داخل کاره. از این مهره، این مهره، این مهره و این مهره. 1 2 3 و 4. حالا 2 سر نخمون از این مهره‌ای که میخواستیم رد شده و آماده است که ردیف آخر رو ببافیم. 3 تا دونه مهره بردارین داخل این نخ که به سمت بیرون هست، بندازین. 1 2 3 و ببافیم. خونه بعدی رو هم به همون روتین همیشگیمون برمیگردیم، یعنی نخ پایین از مهره کناریش رد میشه و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره انداخته میشه و بافته میشه. 1. این ردیف هم یه ردیف 4 تاییه. الان 2 تاشو بافتیم، رسیدیم به خونه سوم. 2 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم نخ بالا و با سر دیگه نخ میبافیم. رسیدیم به خونه آخر. نخ پایین رو از مهره کناریش رد کنین و 2 تا مهره رو بندازین داخل نخ پایین و ببافین. 1 2
خیلی خوب، اینم از اتمام این سمت قلبمون. من میرم نخم رو رد کنم تا بهتون بگم چیکار کنید. خیلی خوب، اینم کامل شده یه طرف قلبمون. شما باید برین الان یه دونه دیگه همین شکلی ببافین و بعد بیاین که با هم دیگه دو طرف کیف رو وصل کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، من 2 تا قلبمون رو بافتم. الان میخوایم که با هم دیگه وصلشون کنیم به هم دیگه. یک مقدار نخ بردارین. خب و ببینین الان ما با نخمون رو بندازیم داخل یه مهره‌ای. بالاخره بذارین از اینجا بهتون نشون بدم. اینجا رو میبینین که 1 2 3 4 4 تا دونه مهره هست. 1 2 3 4. نختون رو بندازین داخل این مهره به این شکل. و حالا من میخوام این ور رو با این ور وصل کنم. الان برای این کار باید شروع کنم که از اینجا ببافم تا دقیقاً این نقطه که قرینه همین نقطه میشه این مهره. برای این کار داخل این نخم، این نخ که به سمت داخل کار هست، 3 تا دونه مهره میندازم. 1 2 و 3. سومی رو نگه میدارم و با سر دیگه این نخم میبافم. همسر میکنم و میکشم. الان ببینید این شکلی خونه اول شکل گرفت. برای بافت خونه دوم این نخ رو میبینین دوباره به سمت داخل کار هست. نخ پایینمون میشه. از مهره کناریش رد میکنیم. دیگه الان میخوایم بریم تو همون روتین همیشگیمون که نخ پایین داخل مهره کناری و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم و میبافیم. الان 2 تا دونه مهرم رو میندازم داخل نخ بالا. یک 2. دومی نگه میدارم و با سر دیگه نخ میبافم به این شکل. اینجا یه خورده نوع بافت فرق داره، میبینین الان دومی به این صورت شد، ولی اوکی، شما اصلا کاری نداشته باشین. دوباره اینجا نخ پایینتون اینه، از مهره کناری که این باشه رد کنین. و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا بندازین و ببافین. این سومی خونه میبینین یه خورده شیپش این شکلی صاف و اینا نیست، ولی همون قانوناست. فقط باید نخ پایین رو از این مهره کناریش رد کنین. یه خورده مهره‌های کنارم مثلا اینو نگاه رد کنین میره داخل کار. اوکیه، اصلا نترسین، همونه. فقط یه خورده شکل و ایناش فرق میکنه. دوباره نخ بالا اینه که 2 تا دونه مهره میندازین و میبافین. یک 2 من میبافم داخل این مهره که دوباره پیچ این شکلی شروع میشه. میام پیشتون که تنهایی نبافین. رسیدیم به آخرین مهره‌ای که میخوایم بافت انجام بدیم. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنم. چرا این آخرین مهره است؟ بهتون گفتم 1 اینجا نه، اینجا نه، اینجا این 4 تا مهره 1 2 3 4. الان تو این 4می هستیم. میخوایم بافت رو تموم کنیم. برای همین 2 تا دونه مهره برمیداریم، داخل نخ پایین میندازیم
و با سر دیگه نخ میبافیم به این شکلی. حالا من نخم رو رد میکنم بین همین بافتی که بافتم و میام که با هم دیگه ادامه کار رو بریم. خب بچه ببینین من نخ رو رد کردم. الان ما یه ردیف اضافه کردیم به این قلبمون. من میخوام این دو طرف رو با 3 ردیف به هم وصل کنم. الان دوباره یه مقدار نخ بردارین از این مهره اینجا، از اولین مهره این ردیفتون شروع کنین یه ردیف دیگه هم ببافین. الان اینجا یه ردیف بافتین، شروع کنین دوباره یه ردیف دیگه هم ببافین. الان واسه شروع 3 تا دونه مهره برمیدارین و داخل این نخ که به سمت داخل قلب هست 3 تا دونه مهره میندازین و با سر دیگه نخ به این شکل میبافین. این شکلی اولین خونه از ردیف دوم تکمیل شد. دیگه حالا همون رونده، همون کاری که توی ردیف اول کردیم که کار خاصی هم نبود، مثل روتین همیشگیمون بود. نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم و داخل نخ بالا 2 تا دونه مهره میندازیم، 1 2 و میبافیم به این شکل. میبینین خونه دوم هم از ردیف دوم تکمیل شد. همین روند رو ادامه بدین تا به انتهای، حالا این پیدا شد مهره کناریش مهره کنار. ای بابا این پیچ ها اینجوریه، ممکنه خورده سختتون بشه. مهره کناری رفت. بذار یکم تیز کنم، فکر کنم مشکل داره. آها رفت و 2 تا دونه مهره داخل نخ بالا میندازم و میبافم. خیلی خوب، همین روند رو ادامه بدین. این ردیف رو هم مثل ردیف اول که با هم دیگه بافتیم تکمیل کنین و بیاین تا بهتون بگم بعدش چیکار کنیم. من ردیف دوم رو هم بافتم، نخم رو رد کردم و الان اینجاییم که ردیف سوم رو ببافیم. من میخوام که بغلای کیفم یعنی این قسمت 3 ردیف بشه. الان 2 ردیفش رو بافتیم و خب برای اینکه ردیف سوم رو ببافیم باید یک جوری ببافیم که حین بافت ردیف سوم این طرف کیف رو هم وصل کنیم به این طرف. خب یک مقدار نخ بردارین و نختون رو بندازین این قسمت، این قلبتون رو یه طرفش رو بیارین، نختون رو بندازین داخل اینجا. نه این 4 تا مهره هست، 1 2 3 4. بندازین داخل این، بندازین داخل این. قراره اینجوری به هم دیگه وصلشون کنیم دیگه. خب پس ما الان با این ور کار داریم، این ور روی این ور. خب به این شکل. الان بیاین داخل این نخ که به سمت داخل کار هست، این نخ به سمت داخل کار هست، 1 دونه مهره بندازین، 1 دونه. و حالا همین نخ رو که ازش این مهره رو رد کردین این طرف اینجوری قرار بدین، ببینین کدومش میخوره به این نختون، این طرف دیگه. خب بیاین این ردیف دوم اولین مهره، همین نختون رو که توش مهره انداختین از این مهره رد کنین به این شکل.
این شکلی شد. الان بین دو سر نختون 1 2 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه خونه 4 تایی تبدیل شه یه دونه دیگه مهره میخواد. یه دونه دیگه مهرهتون رو برمیدارین به این شکل و با سر دیگه نخ میبافین این شکلی. اینجوری. خیلی خوب. الان ما یه نخ داریم به این سمت و یه نخ داریم به این سمت، نخ راست و نخ چپ. نخ راست رو بعد از مهره کناریش و نخ چپ رو هم از مهره کناریش رد کنیم. نخ راست رو از مهره کناریش به این شکل و نخ چپ رو هم این نخ رو از مهره کناریش رد کنیم. به این شکل. دوباره بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره داریم. با یه دونه مهره میبافیمش. دیگه از این به بعد همین روتین رو قرار اجرا کنیم. یعنی یه نخ راست داریم، یه نخ چپ که وارد نخهای کناریش وارد مهره‌های کناریشون میکنیم و بعد با یه دونه مهره میبافیم. به این شکل. ببینین دوباره یه نخ سمت راست داریم و یه نخ سمت چپ که هر دوتا رو از مهره‌های کناریشون رد میکنیم. و با یه دونه مهره میبافیم. به این شکل. دیگه تا آخر همین روند رو میریم. یعنی یه نخ راست داریم، یه نخ چپ، هر دوتا رو از مهره‌های کنارشون رد میکنیم. بعد بین دو سر نخمون 3 تا دونه مهره هست. برای اینکه به یه بافت 4 تایی تبدیل شه یه دونه مهره برمیداریم و میبافیم. دیگه اینو تا ته اینکه این ردیف سوم هم به اتمام برسه همین روتین رو باید اجرا کنیم. ببینین مثلا فرض کنین اینجا نختون کوتاه شده، چون من میخوام الان برم تا انتها ببافم و بعد بیام پیشتون که دیگه بهتون نشون بدم چه شکلی شد. اگه نختون کوتاه شد، فرض کنین اینجا نختون کوتاه شد، الان نختون رو رد کردین، میخواین نخ جدید اضافه کنین. نخ جدید رو داخل این مهره رد میکنین، بعد دوباره یه همچین شکلی میگیره، نخ سمت راست، نخ سمت چپ. از این دوتا مهره ردش میکنین و همین روند رو تکرار میکنین. من نخم رو بلند گرفتم. خب فکر کنم تا انتها برسه. میبینیم که همش میپیچه دور دست و بالا. واسه همین اگه شما نختون به اتمام رسید یه جا کوتاه شد رد کنین و بعد همون شکلی که بهتون گفتم نخ رو اضافه کنین. اینم از آماده شده. من ردیف آخر رو بافتم کامل، نخم رو رد کردم، بندم رو هم به این صورت ترکیبی به این قسمت و این قسمت وصل کردم و اینم از نتیجه. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. اگه کیفتون تکمیل شد عکس و فیلم واسم بفرستین تا کنار هم ذوق کنیم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.